با سلام و درود بینندگان و شنوندگان گرامی، من رضا حسینپور هستم و از استودیوی تلویزیون جهان یک کلمه با شما صحبت میکنم. امیدوارم که خوب و تندرست باشید در هر کجای جهان که هستید، مخصوصا در این شرایط خاص که تکلیف هیچ چیز روشن نیست و همه ایرانیان در هر کجا هستند در یک ابهام و صبر و تحمل به سر میبرند. مذاکرات جمهوری اسلامی با امریکا همچنان در جریان هست و برای بررسی مسئله امروز من مهمان ویژه‌ای را دعوت کردم. یک سیاستمدار، تحلیلگر و که قبلا هم سابقه نمایندگی مجلس را داشتند، خانم دکتر فاطمه حقیقتجو، نماینده سابق مجلس، سیاستمدار و کارشناس و تحلیلگر سیاسی. خانم حقیقتجو، به شما تبریک میگم و که واقعا در این روزهایی که دیدم بسیار درخشیدید، نظرات بسیار خوبی رو در جاهای مختلف و مصاحبه های مختلف از شما دیدم و خیلی خوشحالم که امروز در خدمتتون هستم. سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترم برنامه. ممنون از اینکه من رو دعوت به این گفتگو کردید. خواهش میکنم، افتخار بنده است. امیدوارم که اگر اشکالی از نظر فنی وجود داره، چه صدای من باشه چه صدای شما، این مشکل برطرف بشه و بتونیم این برنامه رو از تلویزیون کلمه به خوبی پیش ببریم. خانم حقیقتجو، شما سابقه طولانی در کار سیاسی دارید. در ایران بودید، در خارج از ایران بودید و مسائل مختلفی رو تجربه کردید. الان همگی هم شاهد مذاکرات بین جمهوری اسلامی و رئیس جمهوری امریکا هستیم. این مذاکرات رو چگونه می‌بینید؟ فکر می‌کنید که واقعاً مردم ایران خیری از این مذاکرات و عواقب آن ببینند؟ خوشبین هستم و فکر میکنم که مردم ایران خیر این مذاکرات رو خواهند دید به دلایل زیر. یک، به نظر من از جنگ بیشترین آسیب رو مردم دیدن و مردم میبینن. طبقه متوسط هم کوچکتر میشه، بخش اعظم مردم میفتن زیر خط فقر وقتی جنگ مطرح میشه. وقتی جنگ میاد فضای سیاسی بسته میشه، تبدیل به یک فضای امنیتی میشه. پس بنابراین ضمن اینکه سفره‌های مردم کوچیک میشه، امنیتشون هم به شدت محدود میشه. ما همین امروز من تو خبرها شنیدم که بنا به خبر رسمی قوه قضاییه بیش از 3292 نفر بازداشت شدن. خب این جنگی که فضای امنیتی رو در کشور تشدید میکنه و دامن میزنه. لذا توقف جنگ، پایان جنگ به نظر من یکی از مهمترین منافعیه که نصیب مردم ایران میشه. از نظر من اساساً این جنگ غیر قانونی بود، معنا نداشت، فقط آسیب بیشتری به مردم زد و قدرت سپاه رو در کشور افزایش پیدا کرد. این یه نکته. نکته دوم، وقتی 14 بند مذاکرات رو میبینیم، باز در این 14 بند آنچه که من میبینم بیشتر این بندها به نفع ایران هست. به عنوان نمونه، خب اولین بار بود که ایران از فرصت استراتژیک تنگه هرمز استفاده کرد، به دلیل اینکه معلوم بود که به لحاظ نظامی که ایران قابل مقایسه با آمریکا و اسرائیل نیست و خب تنگه هرمز، استفاده از تنگه هرمز بود که باعث شد که عملا جنگ متوقف بشه و این
چیزی بود که رئیس جمهور آمریکا هم بارها گفت، به این مسئله در واقع اعلام کرد. ایران دیگه میتونه به فروش نفت حداقل تا پایان مرداد ماه به فروش نفت رو و وزارت خزانه داری غلات خریداری بشه از محل این پول ها. و بنابراین اینا چند نمونه از مواردی است، موارد بسیار زیادی وجود داره در این تفاهم نامه که در واقع 4 بند تفاهم نامه اصلی که امروز در گفتگوی مطبوعاتیش بنز اشاره کرد اینه که تنگه هرمز باز میمونه، تنش زدایی منطقه‌ای میشه، به این معنا که در واقع اسرائیل از جنوب لبنان خارج میشه، تمامیت ارضی لبنان به رسمیت شناخته میشه، بازرسان به آژانس بازرسان آژانس بین‌المللی اتمی به ایران برمیگردن برای در واقع بازدید از برنامه هسته ایران. روند مذاکرات ادامه پیدا میکنه و خب باید گفتش که قطر و پاکستان نقش قابل توجهی داشتن. یه نکته متفاوت این با قراردادهای قبلی بحث تضمین هر بند این تفاهم نامه است که در واقع دو تا نهاد تعریف شد. یکی کمیته عالی برای نظارت سیاسی بر روند میانجیگری است که احتمالاً گرچه بیان نشده که اعضای این کمیته چه کسانی هستند، تصور من این هستش که اعضای کمیته شامل نمایندگانی از دولت‌های قطر و پاکستان هستند، لابد از هیئت‌های ایران و آمریکا هم در اونجا هستند. مذاکرات فنی که انجام میشه باید به اون کمیته عالی گزارش بده و دوم یک واحد کنترل منازعه تعریف شده که بیشتر هدفش توقف درگیری ها در لبنان هست. 4 طرف راضی بودن در پایان مذاکراتی که تا دیر وقت نیمه شب وقت اروپای مرکزی ادامه پیدا کرده. لذا امیدواریم که در این 60 روز هم مذاکرات ادامه پیدا بکنه، سایه جنگ برای همیشه برداشته بشه تا این فرصتی ایجاد بکنه برای مردم که به خواسته خودشون که فضای باز در ایران هست بپردازن. آنچه که خلأ از نظر ما که توی جامعه مدنی ایران هستیم در این تفاهم نامه میبینیم اینه که تفاهم نامه سخنی از آزادی زندانیان سیاسی درش نیست، سخنی از توقف اعدام ها نیست و این برای ما که در جامعه مدنی هستیم به شدت نگران کننده است که همین امروز که این تفاهم نامه رسما اعلام میشه که تفاهم نامه و گفتگوها مفید بوده، قوه قضاییه هم اعلام میکنه که در طول این مدت بیش از 3000 نفر رو بازداشت کردن که این هشدار جدی است. بله، تشکر میکنم. امیدوارم که صدای منو داشته باشید خانم حقیقت جو. ببینید اون چه مسلمه اینه که اگر همین سیاست ها رو جمهوری اسلامی ادامه بده و از تجربه ای که از این رژیم داریم این هست که اگر هم پول به دست اون برسه این پول برای ملت ایران خرج نمیشه. همونطور که مثلا در زمان احمدی نژاد 800 میلیارد دلار درآمد داشتند و همین دیروز هم اعلام شد که 98 میلیارد دلار که از صادرات درآمد صادرات بوده به ایران باز نگشته. بنابراین شما فکر میکنید که واقعا جمهوری اسلامی اگر ادامه پیدا بکنه
به هر حال فعلا مذاکره با جمهوری اسلامی هست، ولی صحبت از مردم نیست، صحبت از قتل 50,000 نفر در 2 روز نیست. صحبت از این هست که به صورتی با جمهوری اسلامی کنار بیان و رژیم حفظ بشه. آیا فکر میکنید که واقعا با حفظ رژیم هیچ گونه بهبودی در وضعیت مردم ایران پیش بیاد؟ ببینید، مسائل رو از همدیگه باید تفکیک کرد. من فکر میکنم اینکه بخشی از اپوزیسیون امید بسته بود که با جنگ جمهوری اسلامی بره. خب معلوم شد که این امید واهی بوده و اصلا من به عنوان یک ایرانی متعجب بودم که چگونه بخشی از ایرانی ها در واقع دل بستن که ترامپ یا نتانیاهو بیاد جمهوری اسلامی رو برداره. خب دیدیم جنگ اتفاق افتاد، آسیب زیادی به کشور خورد و نرفت. مسئله اصلی ما مسئله عاملیت مردم ایران هست. من معتقدم جمهوری اسلامی باید بره، ولی به دست مردم، با عاملیت مردم ایران. جنگ ضد عاملیت. از این حیثه که من مخالف جنگ از روز اول بودم تا آخر عمرم هم مخالف جنگ هستم. شاید در واقع این که معلومه که مرکز خشونت پرهیزی برای دموکراسی رو هم من دارم اداره میکنم، روی کرده من رو نسبت به خشونت به طور کلی نشون میده. پس این یک نکته. ولی خانم حقیقت جو، ببخشید سخنتون رو قطع میکنم. ببینید رژیمی که در 2 شب بیش از 50,000 نفر رو میکشه، در اون صورت اگر مردم هم بخواند که دوباره حرکتی بکنند، وارد خیابان ها بشند، دیگر رژیم الان اطمینان پیدا کرده که امریکا، اسرائیل، بسیار از کشورها با هم جمع شدند ولی نتونستند رژیم رو ساقط بکنند و در ضمن از 50,000 کشته هم هیچ خبری نیست. در آن صورت فکر میکنید که چه بشه اگر مردم بیان تظاهرات بکنند و وارد مبارزه بشن؟ آیا واقعا جمهوری اسلامی تعداد بیشتری رو نخواهد کشت؟ من اولا معتقدم که اگر حتی 1 نفر رو جمهوری اسلامی در اون شبهای خونین دیماه میکشت زیاد بود. ولی من نمیدونم که این 50,000 نفر رو شما از کجا آوردید. برای اینکه سازمان‌های حقوق بشری که بررسی کردن تا حدود 7,000 نفر رو تایید کردن. لیست 10,000 نفر هم که کامل من نمیدونم دیگه الان تایید شده یا نه، ولی اصلا مسئله من فعلا عدد نیست. به طور کلی همطور که گفتم 1 نفرم کشته بشه از نظر من قابل قبول نیست. ولی خوبه که آمار و اعداد درست‌تر رو بدیم. ولی مفهوم صحبت شما رو میفهمم. شما دارید میفرمایید که جمهوری اسلامی که براش مهم نیست، صرفاً برای ایجاد رعب و وحشت در طول این جنگ روزانه دست به اعدام میزنه فقط به دلیل اینکه رعب و وحشت ایجاد بکنه، چطور میشه از عاملیت مردم سخن گفت؟ میفهمم شما منظور اصلیتون این مسئله است. ببینید بله، ولی ظرف همین مدت هم خانم، ظرف همین مدت یعنی ظرف هفته گذشته 25 بلوچ رو اعدام کردند. حالا این رو هم میدونیم که ظرف همین مدت حدود 2,800 2,500 همچین رقمی رو دیدم اعدام کردند. بنابراین صحبت بر سر اینه که رژیمی که تا این اندازه خشونت به خرج میده، چگونه مردم میتوانند عامل تغییر قرار بگیرند؟ خب ببینید، پاسخ به این سوال آسون نیست. من بدون تردید میفهمم این رو، ولی این رو هم فهمیدیم که جنگ هم پاسخش نیست. یعنی با جنگ جمهوری اسلامی نمیره.
از درونه که تحول اتفاق میفته. ببینید در همون روزهایی که جمهوری اسلامی دست به کشتار زد، درست در همون شب‌های دی، یک هفته از اون کشتار نگذشته بود که دانشگاه شلوغ شد. دانشگاه ها شلوغ کردن، اعتراضات همه جا بود، در حالی که اساساً جمهوری اسلامی میخواست فضای رعب و وحشت ایجاد بکنه. اما به محض اینکه جنگ شروع شد تمام اونا متوقف شد. الان اون دانشجوها بسیاریشون ستاره دار شدن، یعنی محروم از تحصیل شدن، از دانشگاه اخراج شدن، فضای رعب و وحشت در دانشگاه هم حاکم شد. این رو جنگ ایجاد کرده، در حالی که من معتقدم با پایان جنگ از نظر جمهوری اسلامی جنگ نعمته. با پایان جنگ فضا متفاوت خواهد شد. مردم ایران، جوانها ابتکار عمل رو به دست خواهند گرفت و تغییر و تحول پیش خواهد اومد. من نمیخوام بگم که یک شبه این تغییر و تحول اتفاق میفته، ولی باید قبول کنیم که جامعه ایران نیاز به تحول فرهنگی هم داره که اون در حال انجامه. از نظر من مثلا جنبشی مثل جنبش زن زندگی آزادی، از نظر من این جنبش پیروزیه، به خاطر اینکه زمینه تحول فرهنگی رو در ایران ایجاد کرد. این زمینه رو فراهم کرد که دولت، وقتی میگم دولت منظورم رژیم جمهوری اسلامی، ناچار به عقب نشینی شد در خصوص زنان، در مورد مسئله حجاب. بنابراین در حوزه در واقع رفتن جمهوری اسلامی هم جمهوری اسلامی یا میره یا اینکه باید تحولات جدی ایجاد کنه. و وقتی ما میگیم تحول جدی، منظورمون تغییر قانون اساسی هم هست، نه اینکه صرفاً مثلا یه رئیس جمهور بره انتخابات یه ذره بازتر بشه کسی دیگه ای بیاد. ما باید به اون سمت بریم که هممون یک صدا خواهان توقف اعدام ها باشیم. برای ما قابل قبول نیست که به قول شما 10 نفر فقط در روزهای اخیر در بلوچستان کشته بشن، در کردستان آدمای مختلف، آدمای بیگناه کشته بشن و مردم، من باور دارم به مردم، باید ما بتونیم شبکه ایجاد کنیم، باید قوی بشیم، از درون سازماندهی کنیم. اینا کارهای آسونی نیست، ولی کارهایی که آثار بلند مدتی داره. مقصود من اینه در مورد مسائل. بله خانم حقیقت شو، ببینید من تا یک جا با شما همراه هستم و اون اینه که برای چندمین بار برای مردم ایران ثابت شده که کشورهای خارجی نجات دهندگان مردم ایران نیستند. در طول این 500 سالی که یک نظام شیعی به این صورت پدید اومده، همیشه هر دولتی که بوده از کشورهای خارجی خواسته که اول بقای این هر دولت رو در طول این 500 سال تضمین بکنند یا حفظ بکنند. بنابراین الان به نظرم باید مردم ایران به این استقلال فکری رسیده باشند که خودشون رو از این ذهنیتی که دیگری میاد و ما رو نجات میده رها بکنند. و با حرف شما هم قبول دارم که باید یک سازماندهی بشه به صورتی که مردم بتوانند چنان قدرتمند بشوند که توازن قوا به نفع مردم تغییر بکنه و در آن صورت هست که به نظرم جمهوری اسلامی تغییر میکنه. بنابراین این استقلال ذهنی رو چه کار باید کرد که در مردم ایجاد بشه که مطمئن بشند که این خودشون هستند که باید کار بکنن. خب نشون داد دیگه، کاملا نشون داد. ترامپ گفتش که مردم بایستید، کمک در راه، و تحت تاثیر نتانیاهو به ایران حمله کرد و بعدش فهمید که 2 نکته رو ترامپ گفتش که من فکر نمی‌کردم اینا تنگه هرمز رو ببندن.
دوم اینکه گفت من فکر نمی‌کردم به 5 تا کشور منطقه حمله کنن و این از نظر ترامپ سورپرایز بود. یعنی منظور من به اینه که ایران از ابزارهایی استفاده کرد که منجر به توقف جنگ بشه و دیدیم که در طول این مذاکرات یک کلمه آقای ترامپ در خصوص توقف اعدام‌ها سخن به میون نیاورده، یک کلمه در خصوص آزادی زندانیان سیاسی سخن به میون نیاورده. پس لذا همین جنگ جلوی ماست. چند روز پیش اتفاق افتاده، نشون میده که ما نمیتونیم، همین درسیه برای همه ما نمیتونیم اتکا بکنیم به دیگران، بلکه به قول مثلهای ایرانی هم که فراوون داریم که به خودت اتکا کن، باید به خودمون اتکا کنیم. من همطور که گفتم دانشگاه زنده است، همیشه تحولات از دل جوانان میاد بیرون. الان سندیکاهای ما قوی هستن، به طور نسبی البته تحت فشار. در هر صورت باید معلمان، کارگران، پزشکان، پرستاران، اقشار مختلف جامعه هستن که به داد هم میرسن. همه ما باید با همدیگه درخواست توقف اعدام رو داشته باشیم، نه اینکه مثلا ما بریم با چند تا دولت خارجی لابی کنیم که خوبه. من معتقدم که الان ما باید از این فرصت استفاده کنیم، با اروپا هم گفتگو بکنیم، با سازمان‌های بین‌المللی هم گفتگو کنیم. در عین حال اونها مؤثر نخواهد بود تا زمانی که مردم ایران یک صدا با هم خواهان توقف اعدام نباشند. همطور که زنان ما نشون دادن که وقتی حجاب رو نمیخوان، بخش قابل توجهی، من میدونم که جامعه ایران یه بخشم خواهان حجاب هست، من نمیخوام به همه تعمیم بدم، ولی حجاب اجباری رو حتی بخش زیادی از اونایی هم که معتقد به حجابن مخالف اعمال خشونت برای حجاب اجباری هستن. وقتی زنان ما صرفاً با اتکا به توان خودشون حکومت رو در این حوزه عقب روندن، به نظر من این درس مثبتیه. ما وقتی این درس رو کنار درس تهاجم خارجی میذاریم که تهاجم خارجی معنادار نبوده، اثری نداشته، جمهوری اسلامی با تهاجم خارجی نرفته، اما زنان تونستن با اتکا به خودشون جمهوری اسلامی رو عقب بزنن، من معتقدم در حوزه آزادی زندانیانم به شرطی که ما یک درخواست همه جانبه از همه، یعنی بشیم با یادگیری از درس‌های جنبش زن زندگی آزادی یاد بگیریم، خواهان توقف اعدام، خواهان آزادی زندانیان، بهبود اقتصادی وضعیت مردم باشیم. برای ما باید مهم باشه که طبقه فقیر جامعه که نمیتونه نون توی سفرش هم بذاره، ما خواستهای اونا رو هم داریم میبینیم و بهش توجه میکنیم. ولی شما فکر میکنید که واقعاً جمهوری اسلامی اصلا در این فکر هست که برای بهتر زندگی کردن در ایران کارهایی بکنه یا امتیازاتی بده و یا از پولی رو که آزاد میشه در این راه استفاده بکنه، یا بیشتر این پول رو صرف بازسازی خودش خواهد کرد، قدرتمندسازی خودش خواهد کرد و همینطور نیابتی های خودش؟ این تا به حال سابقه نداشته که در جهت بازسازی کشور و بهتر زندگی کردن مردم کاری انجام بده. شما این خوشبینی رو دارید که خود رژیم این کار بکنه؟ ببینید، اگر رژیم به وضعیت اقتصادی مردم رسیدگی نکنه سقوط میکنه. پریود، نقطه سرخط، چیزی بیشتر از این نمیتونیم ببینیم. اتفاقاً بنا به اخبار موثقی که من شنیدم، کل همین
رفتن تو مذاکرات و اینا هم کار آقای پزشکیان بوده که رفته پیش خامنه‌ای دوم و بهش گفته که من با ادامه جنگ من نمیتونم کشور رو اداره کنم، کفگیر ته دیگ خورده، کسی دیگه ای رو بذارید اداره کنه، من بهش کمک میکنم. که آقای مجتبی خامنه‌ای گفته که خیلی خوب، هر تصمیمی شورای عالی امنیت ملی بگیره به شرطی که 2/3 رأی مثبت بدن من اون رو تایید خواهم کرد. که دیدیم که به غیر از 1 نفر بقیه اعضای شورای عالی امنیت ملی تفاهم کردن، اتفاقا به دلیل اقتصادی. یعنی دولت ناچار بخش اعظم این پول رو صرف بهبود وضعیت اقتصادی بکنه، 2 بخشی از این پول صرف بازسازی تمام این تخریب هایی که در این مدت انجام شده میشه، 3 بخشی از این پول صرف تجهیزات نظامی میشه، به خاطر اینکه نشون داد که بالاخره کشور باید آمادگی نظامی داشته باشه. و من به شما در حوزه آمادگی نظامی بگم که فارغ از اینکه چه رژیمی در ایران حاکم هست، به اعتقاد من کشور چاره‌ای نداره در اینکه روی سیستم بازدارندگیش، روی قوای نظامیش کار کنه. ولی قوای نظامی، مشکل من با جمهوری اسلامی در اینه که این قوای نظامی باید در خدمت حفظ کشور باشه، نه در خدمت آوردن گروهی از سیاستمداران و حاکم کردن غاصبانه آن بر کشور باشه. نظامی ها باید کار نظامی و اون در واقع حفظ تمامیت ارضی، حفظ کشور و امنیت کشور رو داشته باشن، نه اینکه اون ابزار برای سرکوب مردم استفاده بشه. پس من خواستم این تفکیک رو هم خب ببخشید خانم حقیقت جو، اجازه بدید این نقطه رو یادآوری بکنم. همین نقطه آخرم بگم. بله. حتما هم بخشی از این پول رو صرف پراکسی هاش خواهد کرد. بله، ببینید جمهوری اسلامی چندین نوع نیابتی داره. یک نوع نیابتیش همین حزب الله هست و گروه های دیگری شبیه این که میدونیم بسیار قوی هستند و اینا احتیاج به پول دارن. این یک. دوم، نیابتی های سیاسی است که کمتر مطرح میشه. نیابتی های سیاسی اون لابیگری هایی هستند که در سر تا سر جهان انجام شدند و اخیراً هم یک گزارش من دیدم که جمهوری اسلامی از طریق این نیابتی های سیاسی توانسته در دولت های زیادی نفوذ بکنه و از طریق همین نیابتی ها هم تونسته در داخل کشورهای همسایه از یک طرف رعب، از یک طرف دیگه هم همکاری رو ایجاد کرده. بنابراین همه کشورهای همسایه نتیجتاً از این شرایط ناراضی اند و دشمن ایران شدند. و من با شما موافقم که یک نیروی نظامی قوی باشه، ولی با چه این رژیم و چه هر رژیمی که بخواد با کشورهای همسایه و تمام دنیا به جنگه، ایران که واقعا جای امنی نخواهد بود، مگر اینکه اول تصمیم بگیرند که لااقل با کشورهای همسایه نجنگند و دوم مردم ایران را هم راحت بگذارند. در آن صورت هست که امیدی به بقای خود رژیم ممکنه که وجود داشته باشه و بعداً هم برای رفاه مردم. بله، من تردیدی در این ندارم. در مورد نیابتی های سیاسی که کلمه خوبی رو استفاده کردید، ببینید این پس سوال میشه که اپوزیسیون کجاست؟ چرا اپوزیسیون که البته در زمینه حقوق بشر هرچی که ما میبینیم مطرح میشه، این کاریه که بخشی از جامعه مدنی ایران در خارج کشور که مسائل حقوق بشر براشون مهمه، روی این زمینه کارهای خوبی انجام دادن. همین جمله شما در مورد نیابتی های سیاسی نشون میده که یه بخش کار
اپوزیسیون هم همین باید باشه، نیابت از جامعه ایرانی برای بهبود وضعیت مردم ایران، توقف نقض حقوق بشر در ایران، آزادی زندانیان و توقف اعدام ها باید باشه که داره انجام میشه. من نمیگم که انجام نمیشه، ولی باید تشدید پیدا بکنه و طبیعیه که این در منطقه خلیج فارس هم باید شکل بگیره با کشورهایی هم که دارن مثلا کار میانجیگری رو انجام میدن مثل پاکستان. ما باید وارد گفتگو با اونها هم بشیم. منم با شما موافقم که اساساً منطقه خاورمیانه و به طور کلی تمام کشورهای همسایه خلیج فارس همه باید در صلح و آرامش بدون تهدید همدیگه زندگی کنن. منم تو این حوزه ها با شما کاملا تفاهم دارم. خب ببینید، یک چیز دیگری که هست و اون اینه که از یک طرف این نیابتی های مذهبی هم هستند که سعی میکنن در سر تا سر دنیا هر کجا که شیعه هست اونها رو جذب بکنن، جلب بکنن. و من خودم اتفاقا یک جلسه بودم در چتم هاوس، این بزرگترین گروه فکری در انگلستان، که یکی رفته بود به ایران و سخنرانی داشت که در ایران چه دیده، کت و شلوار خودشون نشون داد که اینا رو جمهوری اسلامی به من داده. یعنی اینها به اندازه‌ای روی روشنفکران، روزنامه‌نگاران، اتاقهای فکر کار کردند که دیدیم که این کشته شدن، حالا چه 7,000 چه 10,000 چه 50,000، ما دیدیم که این روزنامه‌نگاران و اتاقهای فکر تقریبا اینها رو نادیده گرفتند. رسانه ها هم به ندرت درباره این کشتارها صحبت کردند. ولی اینجا همون مسئله پیش میاد که شما قبلا اشاره کرده بودید. ما به عنوان اپوزیسیون ایران، مخالفان جمهوری اسلامی، در این زمینه بسیار بسیار ضعیف بودند و تأثیر خیلی کمی داشتند روی این که این نیابتی های سیاسی جمهوری اسلامی رو افشا بکنند و نتیجتاً رسانه ها توجه بکنند به اون چی میگذره. من با چندین روزنامه‌نگار و مخصوصاً سردبیران روزنامه ها در انگلستان صحبت کردم و متوجه شدم که اینها از جمهوری اسلامی حمایت میکنند. مثل خیلی جاهای دیگر فکر میکنید که ما الان به طور کلی ایرانیان در خارج از کشور باید بیش از این برای به خاطر ایران، برای نجات ایران فعالیت بکنند؟ بله، یعنی به نظر من اگه ما انرژیمون رو به جای تشویق جنگ میذاشتیم رو همین نکاتی که شما دارید میگید، حتما موثرتر میبودیم. شما نیابتی های سیاسی به کار بردید، نیابتی های مذهبی به کار بردید. اینا نکات مهمیه. جمهوری اسلامی متوجه اثر رسانه ها شده، رو اینا داره کار میکنه. ما از دهه‌های قبل میدونستیم که در آفریقا سعی میکنه که و حتی آمریکای لاتین اگر شیعه‌ای هست تقویت کنه اونها رو، یا بسیاری رو شیعه بکنه، تشویق بکنه و پول هم میریزن در این حوزه. مخصوص ایران نیست، بقیه کشورهای حوزه خلیج فارس هم این کار رو میکنه، آمریکا هم این کار رو میکنه، تبشیری ها این کار رو میکنن. و خب اپوزیسیون باید در این حوزه ها فعال باشه، به جای روی کرده منفعلانه راهبرد درست طراحی بکنه، تقسیم بندی کار درست داشته باشه که در همین حوزه هایی که شما گفتید کار جدیتری رو انجام بدیم. شاید بشه امید بخش است که الان که کنگره آزادی ایران تشکیل شده، حداقل که یک بخش جمهوری خواه متکثر در این کنگره هستن. خب شما هم که خودتون عضوید،
در این حوزه ها به طور جدیتر کار بکنه. بله، ببینید من اتفاقا خیلی خوشحال شدم که شما این مسئله کنگره آزادی رو مطرح کردید، برای اینکه اون چی من فعلا درش میبینم کارهای حرفه‌ای بسیار درست و بسیار موفقیت آمیز هست. اما یک چیزی رو باید پرسید از همین همکارانی که در کنگره آزادی هستند. اول این اگر فقط جمهوری خواهان باشند، در آن صورت بخش بزرگی از ایرانی های دیگر خارج از این قرار داده میشن. یعنی ما باید همون روزهای اول کنگره آزادی روی تنوع و تکثر خیلی کار میکرد، تکیه میکرد و من هم گروه های مختلف و از مشروطه خواهان و جمهوری خواهان در آن میدیدم. الان کمتر این تکثر رو میبینم، ولی فکر نمی کنید که ما در مرحله اول تکثر و تنوع رو در میان ایرانیان بپذیریم و با این دید پیش بریم که همه ایرانیان نقشی در تغییر داشته باشند؟ بله، ببینید ایران مال همه ایرانیانه و هیچ گروه، جریان سیاسی بدون اینکه رسما این رو بپذیره و ملتزم به لوازم این باشه که ایران متعلق به همه ایرانیانه، موفق نخواهد بود. اتفاقا دلیل مشکلاتی هم که جمهوری اسلامی داره واقعا ریشه در همین داره که معتقد نیست ایران متعلق به همه ایرانیانه و به ممکنه در حرف و شعار این حرفا رو بزنن ولی ملتزم به لوازم این هم نیست. و همطور که میبینیم که جمهوری اسلامی از مشروعیتش رو به شدت از دست داده. من آمار و رقم ندارم ولی شاید بشه همینطور بر اساس داده های مختلفی که آدم میبینه بشه حدس زد که احتمالاً شاید 80% مشروعیتش رو جمهوری اسلامی از دست داده. با یکم بالاتر پایین، من نمیخوام روی عدد تکیه بکنم. خب هر گروه، هر جریان سیاسی دیگه به لوازم این قائل نباشه همین اتفاق براش میفته و وقتی میگیم لوازمش یعنی این که ما تکثر رو بپذیریم، سهم اونها رو در قدرت ببینیم و هویت اونها رو به رسمیت بشناسیم و به نیازهای تک تک این گروه ها و اقشار مختلف ایرانی پایبند باشیم و اجازه بدیم که کار بکنن. به همین دلیله که مثلا در حوزه مذهب که بخش قابل توجهی از بودجه کشور به جای اینکه صرف بهبود اقتصادی بشه، صرف تبلیغات سطحی قشری شیعه پروری میشه، حتی در داخل کشور که میبینیم تکیه روی حجابی که اصلا از نظر بخشی از مجتهدین هم، مجتهدین شیعه، حجاب رو در واقع واجب دین نمیدونن، ولی میبینیم یه بودجه بسیار عظیمی صرف این میشه در حالی که باید صرف زنان سرپرست خانواده بشه. این پول باید صرف این بشه که در واقع مردم، یعنی معتقدم که مسئله دقیقا همینه که به اقشار مختلف، به نیاز اقشار مختلف پرداخته بشه. الان مردم در استانهای حاشیه کشور از خوزستان که نفتخیزه، چهارمحال و بوی رحمت گرفته تا سیستان و بلوچستان گرفته، در کردستان گرفته، وضعیت این مردم بسیار بدتر در مقایسه با مثلا مردمی که در تهران زندگی میکنن و ثروتی که ما از خوزستان کسب میکنیم یه درصد کمش هم صرف خوزستان نمیشه. این حالا حوزه اقتصادی، در حوزه فرهنگی، در حوزه زبان، هویت‌های فرهنگی، زبان، در همه حوزه‌ها
باید این وقتی میگم التزام به لوازم این که ایران متعلق به همه ایرانیان هست، اینه که ما تکثر رو بپذیریم. من الان نگران نیستم که کنگره لزوماً فقط دموکراسی خواهان رو دور خودش جمع کرده، مثلا مشروط خواهان توش نیست، برای اینکه همین تکثر هم باید درست اول بفهمیم همینایی که جمع شدن بعد فهمیده بشه که اینا چطوری با هم میتونن کار کنن، پروژه‌های قابل توجه داشته باشن، بعد به تدریج این رو بسط بدن. و من میدونم که در ابتدا تلاشی این بوده که جریان‌های دیگه هم بیان، ولی متاسفانه بعضی از این جریان‌ها یک دقیقاً همین روی کرده ولی فقیه، اونا دنبال ولی شاه بودن، این یه نکته، و در هر صورت جنگ طلبیشون هم که استقلال کشور رو زیر سوال میبره، اینم خودش یک مسئله دیگه است که حالا من البته متوجه هستم که در درون کنگره بخشی موافق جنگ بودن، به عنوان ابزار سرنگونی نگاه میکردن، بعضی مخالف جنگن و این تکثر در درون کنگره هست. ولی در هر صورت ما الان باید ولی خانم حقیقت شد چطور شد که در آغاز کنگره آزادی به نظرم تعداد قابل توجهی مشروط خواه هم بود، حالا نمیدونم که ترکیبش چطور شده، آیا همچنان جمعی از دموکراسی خواهان، جمهوری خواهان و مشروط خواهان هستند؟ ولی یک چیز اتفاق افتاد دیروز در دوسلدورف، یک عده از جمهوری خواهان جلسه‌ای داشتند و در کسانی بودند که معتقد به همکاری با شاهزاده رضا پهلوی هستند و شاهزاده هم یک پیامی برایشون فرستاد و تا اونجایی که اطلاع دارم این یک کنفرانس خیلی خوب و موفق و مدل هست، یعنی اینکه ایرانی ها هیچ کسی در فکر حذف یکدیگر نباشه. حالا تا به حال اگر حذف کردن ملیت ها رو حذف کردن و یا کنار گذاشتن، ولی بقیه قاعدتا دیگه یکدیگر رو بپذیرن تا اون اندازه که با هم همکاری بکنن و کشور خودشون رو نجات بدن. اون وقت هر کسی هم هر نظامی میخواد قطعا در رفراندوم تعیین خواهد شد. بله، خب متوجه سوالتون نیستم الان. هر تلاشی خوبه، ببینیم به کجا میرسه این تلاشا. بله، ولی در خود کنگره آزادی شما فکر میکنید که ببینید گروه های زیادی هستند، اونها رو که من خیلی فعال میبینم یک بیشتر گروه های جوان هستند، بسیار تحصیل کرده هستند، خیلی خوب می نویسند، خیلی خوب فکر می کنند، ولی باید به این فکر بکنند که عوامل اون کسانی که در ایران عمل میتونند بکنند از این جوانان کمتر هستند تا مثلا ملیت های ایرانی، یعنی بلوچ ها، کرد ها، عرب ها، لر ها، ترک ها، اونا هستند که قدرت عمل در ایران دارند. بنابراین در این کنگره آزادی به این باید اهمیت داد که چه کسانی می توانند فعالیت سیاسی ساده بکنند، چه کسانی می توانند در ایران، در داخل ایران فعالیت مبارزاتی انجام بدن به منظور تغییر رژیم. منظور شما از فعالیت مبارزاتی یعنی چی؟ آیا منظورتون مبارزات مسلحانه است یا مبارزات غیر مسلحانه؟ ببینید، من اگر جمهوری اسلامی، مثلا اجازه بدید که من از بلوچستان مثال بزنم، از آغازی که این رژیم آمد بلوچا هیچ جنگ و دعوایی با این رژیم نداشتند، همش صلح آمیز بود، همش خواهش بود، تمنا بود. خود من هم شاهد بودم، علمای سنی از سر تا سر ایران می رفتند، با خمینی ملاقات می کردند، باش صحبت می کردند و صحبت بر این بود که همه حقوق مساوی داشته باشند. ولی کم کم تمام قدرت ها در قبضه یک گروه
بسیار متعصب شیعه قرار گرفت و اونها مورد غضب قرار گرفتند. یعنی شروع کردند به سرکوب کردن بلوچ ها. حالا کردها شرایط دیگری پیدا کردند، ولی همه سنی ها شروع کردند از دفاع از خودشون، نه اینکه برعکس باشه. الان هم فکر میکنم که وقتی که کردها اعلام فراخوان میدند، هزاران نفر، شاید میلیون نفر جمع بشه. در بلوچستان جمعیتش کمتره، ولی در سر تا سر مناطق بلوچ نشین مردم جواب میدن. در بلوچستان هم اساس کار مبارزات مدنی است. منظور من اینه که میلیون ها نفر میتوانند در مبارزات مدنی شرکت بکنند و عده‌ای آمادگی بیشتر دارند، عده‌ای آمادگی کمتر دارند. به نظرم ملیت ها آمادگی بیشتری دارند. خب من فکر میکنم که مشروط بر این که این مبارزات مقاومت مدنی، حسای مدنی، خشونت پرهیز باشن، به نظر من بخش بیشتری از مردم رو میشه حول مبارزات غیر خشونت آمیز جمع کرد. یک بحث بسیار مهم، یک موفقیت بسیار مهم اتفاقا جنبش زن زندگی آزادی همین خشونت پرهیزیش و خلاقیت ها و ابتکارات جدی در همین حوزه بود. چیزایی که پاشناشیل جمهوری اسلامی بود، از یه روسری گرفته تا مثلا رقصیدن، تا مثلا آهنگ خوندن، اینا چیزاییه که پاشناشیل جمهوری اسلامی دوست نداره و اتفاقا زنان ما از همین ابزارها استفاده کردن. روش‌های خشونت پرهیز هم هست. تحقیقات هم نشون میده که روش‌های ولی خانم شما معتقد به حق دفاع هستید یا نه؟ اگر رژیم وارد کشتار شد مثل اون 2 روز، فکر میکنید که مردم حق دارند از خودشون دفاع بکنن؟ من معتقد نیستم که ما باید اسلحه به دست بگیریم، حمله بکنیم، بریم پایگاه بگیریم. اونطوری مردم بیشتر کشته خواهند شد. برای اینکه به محض اینکه شما اسلحه بگیرید، ابزار تبلیغاتی رژیم در اختیارشه که اونا کشتن، ما هم کشتیم. یعنی در طول این سالها که مثلا در سال 2009 که سال 88 که مردم اومدن تو خیابون تظاهرات سکوت داشتن، ندیدیم که وقتی با وانت از روی یه نفر رد شدن و تمام این اتفاقات وجود داشته کسی از اونا محاکمه بشه، ولی به محض اینکه یه نفر یه چاقو گرفته، یه کوکتل مولوتوف درست کرده، بلافاصله اعدام شده از این ور و بلافاصله استفاده میکنن. اگر اسلحه کسی داشته باشه با اسلحه بیاد وسط خیابون. به خاطر همین من معتقدم که یعنی من صرفا معتقد نیستم، تحقیقات این رو نشون داده هرچه غیر خشونت آمیز باشه، خشونت پرهیز باشه، مردم بیشتری میان، مردم احساس امنیت میکنن میان. به محض اینکه خشونت بیاد توی صحنه، که اتفاقا تاکتیکای جمهوری اسلامی اینه که این تظاهرات رو مبدل به یک فضاهای خشونت آمیز بکنن، برای اینکه به محض اینکه خشونت خانم حقیقت جو اجازه بدید این سوال از شما بکنم. ببینید اگر هرچی تعداد مردم بیشتر باشه، مثل همون 18 و 19 دی، جمهوری اسلامی بیشتر احساس خطر میکنه و فکر میکنه که الان دیگه جمعیت خیلی زیاد شده، ما رو تغییر میدن و به همین دلیل باز هم شروع میکنه به کشتار. خب ببینید، راهپیمایی یکی از ابزار خیابان از نظر من خیلی مهمه. ما باید خیابان رو بگیریم، ولی اولین تاکتیک ما خیابان نیست. قبل از اینکه مسئله خیابان اتفاق بیفته مسائل دیگه‌ای هم وجود داره و همچنین
اشتباهی که در اون روزها رخ داد، اعلام شد که بیان برن پایگاه‌های نظامی رو بگیرن، نمیدونم صدا و سیما رو بگیرن. ما تو اون روزا لازم نداشتیم که بریم پایگاه‌های دولتی رو بگیریم، فرمانداری رو بگیریم. کارهای بهتری میشد انجام داد. انتخاب تاکتیک خشونت پرهیز هم بسیار اهمیت داره. اگر قدم‌ها درست برداشته بشه، تاکتیک‌های درستی به کار بره، طولانی خواهد بود. من نمیخوام بگم، به خاطر همین گفتم راه حل ساده‌ای اصلا وجود نداره و بسیار پیچیده است، ولی اشکال متفاوت مقاومت مدنی وجود داره. اینا رو باید به کار بگیریم، نارضایتی رو بگیم، اعلام بکنیم، از خانواده های کشته شده ها حمایت بکنیم، از خانواده های زندانیان سیاسی حمایت بکنیم. اینا خیلی مهمه و با رفتن به خونه هاش. ببخشید چند دقیقه بیشتر به پایان برنامه نمونده خانم حقیقت شو. شما فکر میکنید که ما باید به هر صورتی که بتوانیم باید یک آلترناتیوی پدید بیاریم که این بتونه رهبری مبارزات رو به عهده بگیره و به مبارزان مدیریتشون بکنه، رهبریشون بکنه، که اگر مثلا قرار شد که هیچ گونه خشونتی انجام نشه، ولی باید کسانی باشند که این کار رو بکنند، بعداً مسئولیتش رو هم به عهده بگیرند. در ضمن احتیاج به رهبری و مدیریت مستمر در چنان شرایط‌هایی وجود داره، یعنی اینکه لحظه به لحظه مبارزات مدیریت بشه. برای این احتیاج به یک ائتلاف، یک آلترناتیو خیلی بزرگ داریم. این رو چگونه میتونیم پدید بیاریم؟ ببینید، من معتقدم که در واقع ابتکاراتی مثل ابتکار کنگره آزادی در راستای همونه که ما بیشتر روی متکثریم، دیدگاهامون متفاوته، ولی روی اشتراکاتمون تکیه کنیم. این راهبرد از امروز تا تغییر رو روشن بکنیم، مسیرش روشن باشه، نه اینکه برای بعدش. اکثر این آدما از فردای تغییر اومدن، براش قانون اساسی نوشتن، چیزای دیگه میگن. اونا خوب، من نمیخوام بگم اونا بده، ولی از امروز تا فردا که کی زنگوله رو میندازه دور گردن این گربه وحشی جمهوری اسلامی، از امروز تا اونجا رو ما باید بتونیم راهبردش رو طراحی کنیم. و طبیعیه که جایی مثل کنگره آزادی بالقوه این توان رو میتونن داشته باشن و باید تبدیل به بالفعل بشه. خب ببینید، علاوه بر کنگره آزادی سازمان‌های زیادی دیگری وجود داره، فعالان سیاسی وجود داره. فکر نمی کنید که حضور همه در یک جا لازم هست؟ ببینید، به اعتقاد من همین گروه ها ابتدا باید در درون خودشون متشکل بشن، این راهبرد رو طراحی کنن و بعد بذارن همشون روی میز. لازم نیستش که همه توی یک جا باشن، چون این وقت و انرژی صرف جمع کردن میشه، ولی از اصل کار که طراحی برد و ایناست، از اینا باز میمونیم. ما باید به اصل ماجرا بپردازیم و با همدیگه همکاری کنیم. بله، تشکر میکنم از شما خانم فاطمه حقیقتجو که در این برنامه حضور پیدا کردید. و اما آخرین سخنان من، مردم ایران، تا یک ائتلاف بزرگی از مجموعه فعالان سیاسی از همه گروه ها و از همه مناطق ایران تشکیل نشه، ما همچنان اسیر جمهوری اسلامی باقی خواهیم ماند. روزگارتون خوش، خدا نگهدارتون. تا فرصت دیگر همه شما رو به خداوند میسپارم.